ده مهربان عزیزان دلمون، مونا رضایی هستم از پیج رضایی فال 97. شماره واتساپ روبیکا و شبکه‌های اجتماعی داخلی 0930 945 0117. دوستان عزیز، با یک فال هفتگی به صورت لایو خدمت شما رسیدیم. فال هفتگیمون این دفعه به صورت متأهلین مجردین در رابطه ها و فال برگشت هست، یعنی 4 تا فال رو برای شما انجام میدیم و ماه به ماه نیستش. اللهم صل علی محمد و آل محمد. برای متأهلین عزیزمون، خب چیزی که در فال دیده میشه، خب شما اهل فال گرفتن هستید و فردی هستید که سعی میکنید کارهاتون رو با علم و دانش قبلی انجام بدید. خیلی خوبه که از فال استفاده میکنید و فالهای خوبی رو هم تهیه میکنید و سعی میکنید که حالا سرکتاب قرآن باشه و امثالش. یعنی داریم میبینیم که آدم با حکمتی هستید، آدم خوبی هستید و این کارهاتون هم به نفعتون هستش. یه قصد و نیتی داری، فال میگه یکم صبر داشته باش، به زودی قصد و نیتت برات انجام میشه و چیزی که از دست شما رفته به زودی برگشت پیدا میکنه. یک برگشت موقعیت برای شما داریم میبینیم و اینکه شما به موفقیت و پیروزی میرسی. چیزی که از دستت رفته، مشکلی که برات پیش اومده رفت میشه و براتون یک برگشت موقعیت مثبت داریم میبینیم. خب در مورد همسرتون میگه یه مقدار تجدید نظر کنید. متاسفانه همسر شما گاهی از اون دانشی که داره استفاده نمیکنه و در این زمینه نیازه که یکم تجدید نظر کنید تو رفتار و افکارش و یا توقعاتتون رو ازش کم کنید. این و باش مشورت نکنید یا درد دل نکنید. یه مقدار توی مشورت دادن، کمک کردن اون مهارت لازم رو نداره و نیازه که بیشتر صبر داشته باشید و با افراد معتمدتری صحبت کنیم. در مورد یک مسئله هم هست کاریه، داری باش صحبت میکنی، خب میگه بیشتر بهش ضرر میزنه تا اینکه همراهت باشه. حالا من شرمندم به این صورت میگم، ولی خود در فال به این صورت افتاده و میگه یه مقدار باید با افراد خبره تری صحبت کنید. فالیتون میگه از کسی درخواست کمکی کردی یا پولی رو درخواست کردی، فعلا اجابت نمیشه، ولی شما از تلاش های خودتون انشاءالله پولی به دست میارین و مشکلتون حل میشه. خب یک اعصاب خردکنی برای متأهلین داریم میبینیم. فال میگه درسته اعصاب خردکنیت خیلی زیاده، ولی و این هفته‌ای که هستش درسته، حالا ما میگیم انشالله مشکلاتتون حل میشه، ولی خب میگه تو این هفته یه مقدار بازه مشکلاتتون بیشتره. یه مقدار متاسفانه در این هفته اعصابتون بیشتر خورد میشه. صدقه یادت نره، سوره فلق و ناس یادت نره، آیت الکرسی بخون و سوره کوثر رو زیاد بخون که کسایی که به شما بدی کردن، کسایی که مثلا قصد بدی کردن دارن، انشاءالله که نتونن اون بدی هاشون رو انجام بدن. مخصوصا از برای خانم ها از طرف یک فرد مؤنث براشون دعوا و مشاجره دیده میشه که حسود هستش. میتونه مثلا خواهر شوهر باشه یا زن برادر باشه، فرقی نداره. فال میگه از طرف یک خانم مؤنث، از طرف یک مؤنث یعنی خانم، برای شما یک سری دردسرها دیده میشه و حسادت ها دیده میشه که باعث مشکلات میشه. خب چیز دیگه که در فال شما دیده میشه اینه که به خدا توکل کنید، خداوند به شما کمک خواهد کرد و شما به حاجت‌های دلتون میرسید. خب چیز دیگه که در فال شما دیده میشه، فالتون میگه یک پیغام و خبر خوش هم براتون دیده میشه، یک پیامی که منتظرش هستید بهتون میرسه و اینکه شخصی که در گذشته یک رابطه عاطفی داشتید به شما سعی میکنه براتون یه خیری برسونه. البته نمیگم روابط مثلثی و نمیگیم که مثلا خدای نکرده برای خانم ها رابطه نامشروع باشه، نه، میگه یک شخصی که در گذشته بهتون علاقه‌مند بوده یه خیری بهتون میرسونه و ازش خیری براتون دیده میشه. یه مسافرت هم برای متأهلین دیده میشه که به مناطقی و به جای بهتری، مثلا الان که هوا سرده به یه جایی میرن که معتدل هستش و یا مثلا بهتر آب و هواش و یا گرمای خانواده اونجا بیشتره. مثلا طرف خانواده میرید، مسافرتی که طرف خانواده باشه از نظر روحی گرماش بیشتره و از نظر و یا اینکه مثلا شما شهری هستین که سردتره و به یک شهر معتدل میرید.
عزیزان دلم، این متأهلین عزیز و در ادامه در لایو بعدی برای مجردین انجام میدیم.